با عرض سلام و احترام به شما تماشابینان گرامی، شوکت محمد در خدمت شما هستم و برنامه خبری تحلیلی پیام نیوز را تقدیمتان میکنم. حالا توجه کنید به نامگوی موضوعهایی که امروز خواهید شنید. مراجعت به گرگ، مرا نخور. نیلوفر رجبووا به آزاده رحمان مراجعت کرد تا به دادش برسد. غارت بالای غارت. حکومت باز 10 میلیون دلار قرض برق تاجیک را بخشید. شمار بازداشت شده ها در تاجیکستان به 1000 نفر نزدیک شد. نیلوفر رجبووا که از طرف سرهنگ پلیس مشرف استمزاده تحقیر و تهدید به تجاوز شده بود، به نامه به رهبری دستگاه رئیس جمهور تاجیکستان مراجعت کرده است. دختر زندانی سیاسی رحمت الله رجب و خواهر روزنامه‌نگار معروف شهرت رحمت الله در نامه‌اش که آن را سایت اخبار نشر کرد، از آزاده رحمان رهبری دستگاه رئیس جمهور تاجیکستان دختر بزرگ امام علی رحمان خواسته است تا در رسیدن به عدالت به او کمک کند. نیلوفر نوشته است که به آزاده رحمان نه همچون رئیس دستگاه رئیس جمهور بلکه چون به یک زن مادر مراجعت میکند. نیلوفر رجبووا زنی که سنه 14 دکبر سال گذشته برای پوشیدن حجاب بازداشت گردیده بود و با اتهام حقوق ویرانکنی مأموری یعنی میده اوباشی 550 سومانی جریمه بندی شد. به رهبری دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آزاده رحمان نامه کشات نوشته از او خواهش کرده است برای حل مشکلاتش مساعدت نماید. نیلوفر رجبووا میگوید ناعدالتی و خاموشی شخصان دخلدار وادارش کرده است که به آزاده رحمان مکتوب نوشته آن را رسانه‌ای بکند. به هر مکانی که شکایت کرده بودم خاموشند و به قضیه من جداً کار نمیگیرند. از بازداشت من در شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه سینا 1 ماه سپری شد، اما تا حال تلفن مرا برنگرداندند. همه خاموشی را انتخاب کردند. برای ناعدالتی ها نسبت به من یعنی جریمه بندی شدنم ادوکات گرفتم و با مساعدت او به سود کاساسیونی عریضه نوشتم. 2 هفته گذشت اما باز هم خاموشی. علاج دیگر ندارم و امیدوارم که آزاده رحمان مکتوب مرا میخواند. گفتنیست مثل نیلوفر رجبووا هزارها خواهران متدین به خاطر روسری گرفتار وحشیگری های مقامداران نهادهای انتظامی تاجیکستان شدهاند، اما کم کسی مثل نیلوفر جرأت کرده این گونه قانون شکنی های مقامداران را افشا کرده است. به هر حال امید میبریم که خواهر نیلوفر با این شجاعت و دلیری خود تا آخر با ایستادگی و متانت مردانه حق و حقوق کنستیتوسیونیش را طلب خواهد کرد. هرچند شخصا بنده یک ذره هم باور ندارم که به گوش آزاده رحمان ناله این مادر جبر دیده و شهروند برابر حقوق کشور می‌دراید، ولی دعا میکنیم که به ظالمان الله انصاف دهد. حکومت تاجیکستان بخش از قرضهای برق تاجیک از نیروگاه سنگتوده 1 را پرداخت کرده است. انیق کرده گوییم 98 میلیون 500 هزار سومانی معادل بیش از 10 میلیون دلار قرض سنگتوده 1 از انداز از طرف دولت بخشیده شده. همین مقدار قرض برق تاجیک از این نیروگاه کم کرده شده است. در نوبت خود همین مقدار مبلغ به حیث سهم حکومت تاجیکستان به سرمایه آیین‌ناموی برق تاجیک گذرانیده می شود. پرداخت قرض مونوپولیست ساحه برق دستگیری دولتی مالیوی شرکت برق تاجیک گفته می شود. باری اول نیست که قرض شرکت برق تاجیک نزد نیروگاه سنگتوده 1 از اعتبار ساقط کرده می شود. این کار کیها به عنعنه تبدیل شده است و هر سال حکومت تاجیکستان گویا سخاوتمندانه
10 میلیون قرض برق تاجیک را از حساب مردم میبخشد. سال گذشته هم حدودی 5 میلیون دلار قرض این شرکت به اعتبار گردانیده شده بود. گفته می شود قرض برق تاجیک نزد نیروگاه سنگتوده 1 در حال حاضر بیش از 1 میلیارد و 300 میلیون سومانی معادل 134 میلیون دلار را تشکیل می دهد. قرض عمومی این شرکت که نزدیک به 2 سال است دیگر اعلان نمی شود بار آخر به 3 میلیارد دلار نزدیک شده بود و با گمان غالب از این مرز هم الکی عبور کرده است. کارخانه مشترک تاجیکستان روسیه جمعیت سهامی کشاده نیروگاه آبی برقی سنگتوده 1 سال 2006 با هدف بنیاد نیروگاه آبی برقی در رودخانه وخش تاجیکستان تأسیس یافته همگی 25% سهمیه های آن به تاجیکستان متعلق است. باقی 75% سهم این نیروگاه به روسیه تعلق دارد. اقتدار تولیدات نیروگاه 670 مگاوات گفته می شود. اگریگات اولی نیروگاه 20 ینوری سال 2008 و 4 اگریگات دیگری آن 31 ایول سال 2009 پر را مورد استفاده قرار گرفتند. سنگتوده 1 حدودی 15% برق در تاجیکستان را استحصال می کند. تماشابینان گرامی، اینجا می خواهم به یک نقطه اشاره کنم. ببینید، اول غارت کرده، سپس باز هم بخشیدن قرض شرکت برق تاجیک و هم از انداز 10 میلیون دلار آزاد کردن نیروگاه سنگتوده 1 این غارت چند کرته علنی می باشد و به چشم مردم خاک پاشیدن است. میدونید چرا؟ شما گوش کنید، من توضیح میدهم. وقتی شرکت برق تاجیک که هیچ یک مصرف علاوگی ندارد و تنها بدون هیچ ریسک برق در داخل وطن استحصال شده را از استحصال کنندگان خریده به دست سیوم یعنی مردم و کشورهای خارجی و کارخانه ها می فروشد و باز هم قرضدار می شود، این نشانگری آن است که شرکت غارت می شود. دستهای زور بالای این شرکت است و هرچی گرفته می روند زورش نمی رسد که بگوید کجا می بری این دارایی ها را. آخر برق تاجیک این میوه تر نیست که پوسیده رفته باشد و شرکت برق تاجیک بانکرات شده باشد. برق برابر استحصال شدنش فروخته می شود. چگونه قرضدار می شده است؟ البته که یعنی قصد غارت شده است. از سوی دیگر اکنون 10 میلیون دلار اندازه که می بایست به بودجه وارد می شد، سنگتوده 1 به بودجه انداز را می سپارید، هم تو از فضا سنگتوده را حکومت ما از انداز آزاد کرد. خواجه احرار ولی این هم در حالی است که بودجه کشور نارسایی دارد و حکومت میخواهد برای پر کردن بودجه قرض گیرد. آن سیاست خردمندانه. این سیاست خردمندانه است یا غارتگرانه؟ دیر یا زود باید حکومتداران امروزه ما جواب خواهند گفت. مقامات امنیتی و وزارت کارهای داخلی تاجیکستان نزدیک به 1000 نفر ضیاعیان و استادان دانشگاه و روحانیان سرشناس کشور را بازداشت کردند. پیوندان بازداشت شدگان آگاهی گرفتند که در این باره به رسانه‌ها دم نزنند. از این خبر با علاوه چند خبرها از رسانه‌های دیگر همکارم سائمه گزارش می‌دهد. بازداشت‌های گروهی در تاجیکستان که اول ماه جاری شروع شده بود تا حال ادامه دارند و شمار بازداشت شده ها صدها نفر بوده، طبق بعضی معلومات به 1000 نفر نزدیک شدند. طبق اطلاع منابع گوناگون پیام که بینشان یک منبع نزدیک به وزارت کارهای داخلی هم هست،
بازداشت‌ها از طرف ریاست مبارزه با جنایت‌های متشکل وزارت کارهای داخله صورت می‌گیرند. یک منبع گفت که کمیته دولتی امنیت ملی نیز در این بازداشت‌ها دست دارد و به وزارت کارهای داخلی کمک می‌کند. مقامات تا حال سبب این بازداشت‌ها و رویخط بازداشت شده‌ها را اعلام نکرده‌اند. منابع میگویند که 3 بازداشتگاه موقتی این نهاد و حتی برخی اتاق‌های آن در دوشنبه و نواحی اطراف آن از بازداشت شده‌ها لبریز شده، قسمتی را با گرفتن ایزی انگشت، رقم تلفن و مصادره کردن شناسنامه‌هایشان رها کردند. تنها از شهر باختر سابق قرغان تپه بیش از 100 نفر بازداشت و به دوشنبه آورده شدند. همچنین از شمار زیادی بازداشت شدگان از نواحی ولایت ختلان، شهر دوشنبه، شهر وحدت، ناحیه فیض‌آباد و ناحیه اسفره ولایت سوخت خبرها میرسند. نزدیکان بازداشت شده‌ها از طرف کارمندان وزارت کارهای داخلی شدیداً تهدید شدند که به هیچ وجه به رسانه‌ها صحبت نکنند و اگر کسی از کجا بودن نزدیکان بازداشت شده‌شان پرسیدند گویند که در روسیه قرار دارند. و نزدیکان بازداشت شده‌ها امکان واخوری یا گرفتن کدام خبری داده نمی شود. پیام نام و نسب قسمتی از بازداشت شدگان را پیدا کرد، ولی وقتی ما با پیوندان ایشان صحبت کردیم خواهش کردند که نام آنها را رسانه‌ای نکنیم، چون می توانند به اتهام افشا کردن بازداشت‌ها افراد دیگری خانواده را بازداشت کنند. با وجود این ما به جمع‌آوری اسامی نفران بازداشت شده ادامه می‌دهیم و برای پیدا کردن نام‌های بیشتری آنها شروع خواهیم کرد. از شنوندگان هم خواهش می شود هر معلوماتی درباره بازداشت شده‌ها دارند به ما رسانند. رقم‌ها برای تماس توسط پیام رسانک‌های واتساپ، وایبر، ایمو، تلگرام جمع 43 663 064 706 42 جمع 49 152 648 159 47. در فهرست امنیت گلوبالی اوزوقواری که همساله مجله بریتانیایی The Economist نشر میکند، بین 113 کشور تاجیکستان زینه 93 را اشغال کرده پهلوی کشور آفریقایی نیگریا جایگیر شده است. میان کشورهای آسیای مرکزی زینه بالاتر را قزاقستان با زینه 48 کسب کرده، پس از آن ازبکستان در زینه 71 قرار دارد. قرقیزستان و ترکمنستان در این سمت مورد تحقیق قرار نگرفتند. روسیه در مقام 42 رده‌بندی جایگیر شده بین ترکیه و کلمبیا قرار دارد. ایندکس امنیت گلوبالی اوزوقواری از 3 قسمت اساسی زیرین عبارت است: سطح دسترسی و استعمال محصولات خوراکواری، موجودیت و کفایت محصولات غذایی و سطح و صفت بی‌خطری محصولات خوراکواری. به دهگانه کشورهای بهترین از لحاظ امنیت اوزوقواری تأمین کشور سینگاپور، ایسلندیا، ایالات متحده آمریکا، شویتزاریا، فنلاندیا، نروژ، شوئیسریا، کانادا، نیدرلند و استرالیا شامل شدند. در زینه‌های آخر فهرست چاد، کنگو، یمن، بروندی و ونزوئلا قرار دارند. سقوط هواپیمای اوکراینی با خطای انسانی باعث تظاهرات مردم علیه حکومت جمهوری اسلامی ایران شده است. از دیروز در میدان آزادی تهران چند هزار نفر شعارهای ضد حکومتی سر می‌دهند. رسانه‌ها از تظاهرات در شهرهای بزرگ دیگر مثل مشهد، اصفهان، یزد، تبریز و غیره خبر می‌دهند. مقامات ایرانی میگوید که در این شهرها تظاهرات گسترده نبوده، بیش از چند صد نفر در آنها شرکت نکرده‌اند. تظاهرگران با تجمع در خیابان‌های مشهد، تبریز، شیراز، عراق، یزد، اهواز، قزوین، کرمانشاه و سونج به سقوط این هواپیما و جان باختن تمام 176 سرنشین آن واکنش نشان دادند. معترضان در تهران تصویر قاسم سلیمانی، فرمانده سابق نیروی قدس سپاه پاسداران ایران را که در حمله آمریکا به خودروی حامل وی در بغداد کشته شد، پاره کردند. آنها بشکه‌های زباله در تهران را به آتش کشیده و خیابان‌ها را برای خودروها بستند. آنها همچنین شعارهای مرگ بر دیکتاتورها و مرگ به خامنه‌ای را سر دادند.
گفتنی است بوینگ 737 اوکراین بامداد چهارشنبه 8 ینور که از تهران عازم کیف بود توسط سامانه پدافند هوایی ایران سرنگون و تمام 176 سرنشین این هواپیما کشته شدند. تماشابینان عزیز و ارجمند ما، از آن که تا این لحظه با ما بودید تشکر میکنم. اینجا پایان برنامه امروزه ماست. با برابر پخش تکمچه لایک شما از آن درک میدهید که هستید و با مایید. با برابر پخش تکمه زنگوله خفته را بیدار و ذوق را بنیاد میکنید. بودن شما در آستان مجازی ما الهام ما را افزون میکند. گفتنی های مهمی را که دیگران از گفتنش خاموشی را اولا میدانند از ما خواهید شنید. مرحبا به شبکه یوتیوبی پیام تیوی. موفق و سربلند باشید. تا روز دیگر، خداحافظ. السلام علیکم و رحمت الله.